برگ از شاخه درخت دلگیر شده بود، برگ از شاخه درخت دلگیر شده بود. تیر ماه در واقع بهانه شد، ای خدایا این دل ناشادی ما را شاد کن، ای خدایا این دلی ناشادی ما را شاد کن. همچو طوطی در قفس افتاده ام آزاد کن. بیشتری این مرگ قاتل به جانم میزند، یا امانت را بگیر یا از عذاب آزاد کن. یا امانت را بگیر یا از عذاب آزاد کن. در غریبی گشته گشته رنگم افزون می شود، کس نمی داند که آخر حالی من چون می شود. در سرم غمهای عالم چرخی گردون می شوند، در سرم غمهای عالم چرخی گردون می شوند. آه حیف این نامی عزیزم از جهان گم می شوند. حیف این نامی عزیزم از جهان گم می شود. هنرمندی و داناگی در این دنیا چی کار آید، که این دنیای به معنی پی نامرد می گردد. گرچه نیشم خورده ای از تیزی نیشم مرنج، نیش هم باید که آدم را رگی خواهد. دیدم پدری که از پسر آزار دید، ای از جور پسر او زحمتی بسیار دید. روزی بگذشت که اون پسر گشته پدر، او از پسر خیش چنین آزار دید. پدر با پسر گفت بقهر، پدر با پسر گفت بقهر،
که تو آدم نشوی جانی پدر. حیفیان عمر که ای به سر و پا در رهی تربیتت کردم صرف. دلی فرزند از این حرف شکست، بی خبر از پدرش کرد سفر. رنجی بسیار کشید و پس از آن رنجی بسیار کشید و پس از آن زندگی گشت به کامش چو شکر. عاقبت شهرت و والایی یافت، حاکمی شهر شد و صاحب زر. چند روزه بگذشت و پس از آن امر فرمود به دیداری پدر. پدرش آمده از راه دراز، نزد حاکم شد و بشناخت پسر. پسر از غایت خودخواهی و کبر نظر انداخت به سر و پای پدر. گفتی که تو حاکم نشوی، تو کنون حشمت و جا هم بنگر. پیر خندید و سرش داد تکان، گفت این نقطه برون شد زیدر. من نگفتم که تو حاکم نشوی، گفتم آدم نشوی جانی پدر. هزار سال راه است از تو تا مسلمانی، هزار سال راه است از تو تا مسلمانی. هزار سالی دیگری تا به حدی انسانی. هزار سالی دیگری تا به حدی انسانی. هی